کاری کنید که فردا حسرت نخورید. اگر یک هیئت بمانه روز سوم بیرون نیاد، حسرتی که خواهد خورد ابدیست دیگه و علاج نداره. که من میتوانستم به این وسیله مرهم بر زخم دل زینب کبرا بگذارم، نگذاشتم. می توانستم بون سینه زدن یا زهرا گفتن، تسلیت به ولی عصر بگویم و نگفتم. مبادا این فرصت از دست بره، مبادا در مملکت هیئتی بمانه که امسال بیرون نیاد و اندرهم یوم الحسرت اذ قضی الامر. ما گفتیم که فردا کسی گله نکنه. میدانید این هیئات اثرشیه؟ هیئت هایی که بیرون میاد، این به سر و سینه زدن ها یک دفتر نداره، در دفتر خدا ثبته. اول در کتاب او، لوح محفوظ او، چون یگان کنیز او فاطمه زهراست. دوم در دفتر خاتم ثبته، برای این که این شور و نوای شما مرهم به جراحت قلب خاتم انبیاد، قل لا اسألکم علیه اجرا الا المودت فی القربا. در دفتر امیر المؤمنین ثبته، در دفتر حسن ابن علی ثبته، در دفتر سید الشهدا که اون شب با پای برهنه پای اون جنازه دویده ثبته. وقتی برید به مشهد، امام هشتم جور دیگه به شما نظر میکنه که این همانه که گوشه اون شب برای مادر پهلو شکسته من این قدم رو برداشته. کاری کنید که امسال انشاءالله غیر از سالهای گذشته باشه و امسال در هر شهری همت کنید شام غریبان حتما باید دسته سادات بالخصوص علاوه بر بقیه حیات بیرون بیاد و در اون هیئت سادات غیر سید نباید وارد بشه. غیر سادات در هر مقامی پشت سر اونها باشن، اون هیئت سادات حتما در همه بلاد، قصبات، دهات بیرون بیاد. برای چی؟ برای این که اون شب شب دفن بود. در اون شب اون جنازه رفت زیر خاک، کنار جنازه اش هم امیر المؤمنین یک نامه ای پیدا کرد. در اون نامه نوشته بود به فرزندان من، به فرزندان من تا قیامت سلام برسون. اون شام غریبان باید جواب این سلام داده بشه.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه. Oh.